سلام دوستان عزیز، خیلی خوشحالم از دیدار دوبارتون. امروز براتون یه رسیپی خیلی فوق‌العاده دارم، بادمجون شکمپر به روش مادرم. امیدوارم که تهیه کنین، نوش جان کنین و لذتشو ببرین. خب در ابتدا مواد اولیه رو خدمتتون اعلام میکنم. 2 عدد پیاز متوسط، حدود 250 گرم پنیر موزارلا، 400 گرم گوشت چرخ کرده، 1 عدد فلفل دلمه قرمز، 6 عدد بادمجون، 1 عدد فلفل سبز به اندازه 3 تا 4 قاشق غذاخوری رب، نمک، فلفل زردچوبه، پاپریکا به اندازه کافی، فلفل قرمز و به اندازه 1/2 فنجانم جعفری لازم داریم. در ابتدا بادمجونا رو یکی در میون پوست میکنیم، یعنی یک قسمت رو پوست میکنیم، یک قسمت رو نمیکنیم، دوباره قسمت بعدی رو پوست میکنیم. یکی از قسمت‌های باز رو با چاقو نه تا انتها، فقط نیمه، به طوری که بادمجون قسمت وسطش باز باشه، برش میدیم. 2 عدد سیر رو له میکنیم یا میتونین آسیاب رنده کنین. میخوام به اندازه 4 قاشق روغن زیتون، به اندازه 1 قاشق چایخوری نمک، 1/2 قاشق چایخوری فلفل سیاه مخلوط میکنیم. اینا رو روی بادمجونامون با برس میکشیم. در اینجا یک فنجان آب گوجه و 1 فنجان آب معمولی نیاز داریم که اینا رو با هم مخلوط میکنیم. میریزیم کف تابمون. و با حرارت ملایم تابمون رو میذاریم به حدود 40 دقیقه. درش هم کاملا میبندیم که بادمجون کاملا پخته بشه. من اینجا بادمجون رو سرخ نکردم، چون همونطور که میبینیم بادمجون خیلی روغن به خودش میگیره و این روغن زیاد جالب نیست، ولی وقتی به این روش بپزیم خیلی روغن کمتری به خودش میگیره. در اینجا شروع میکنیم مواد اولیه داخل بادمجونمون رو آماده کردن. فلفلا رو خرد میکنیم به صورت نگینی. پیازها رو هم به صورت نگینی خرد میکنیم. حدود 4 قاشق غذاخوری روغن داخل میتابه میریزیم. در ابتدا پیازها رو داخلش میریزیم، تفت میدیم. بعد از اینکه مقداری پیازها تفت خورد، کمی زردچوبه اضافه میکنیم.
گوشتمون رو اضافه میکنیم. گوشت رو از هم باز میکنیم که زیاد به هم نچسبه. در اینجا نمک، فلفل سیاه و فلفل قرمز رو اضافه میکنیم. ربمون هم اضافه میکنیم، تفت میدیم کاملا. وقتی ربمون با گوشتمون کاملا تفت خورد، حدود 1 لیوان آب گرم اضافه میکنیم. حدود 1-2 دقیقه میذاریم بپزه. بعد فلفل دلمه‌ای رو اضافه میکنیم. کمی که فلفل ها نرم شد، جعفری رو بهش اضافه میکنیم. در اینجا مایه ما کاملا آماده شده. زیر گاز خاموش میکنیم. اینجا سری به بادمجونا میزنیم، میبینیم که اگر پخته شده باشن، کاملا نرم شده باشن، که بتونیم داخلشون رو باز کنیم، که در اینجا همون اتفاق هم افتاده. بادمجونا رو در میاریم از تو داخل ظرف. داخل بادمجونا رو با این مایه خوشمزه پر میکنیم. تمام بادمجونا رو دونه به دونه داخلشون رو پر میکنیم. یه ظرف مناسب برمیداریم، کمی داخلش روغن میریزیم. با فرچه تمام قسمت ها رو روغنی میکنیم. دونه به دونه بادمجونا رو داخلش میچینیم. حالا در اینجا خدمتون بگم، اگر دوست داشته باشین که یه مقدار آبدار باشه بادمجونتون، میتونین یه مقدار سس گوجه تهیه کنین با آب گوجه و یه مقدار ادویه‌جات و بریزین داخلش. اگر نه دوست دارین که خشک باشه و زیاد آبکی نباشه، فقط پنیر رو داخلش روش میریزین و حدوداً 15 دقیقه داخل فرن با حرارت 350 درجه میذاریم باشه. اینجا هم که غذامون آماده شده، آماده سرو. برش میدیم و نوش جانتون. امیدوارم که از این دستور غذایی لذت برده باشین و تا دیدار بعدی، خدا نگهدار.